در کمتر از 2 سال پنجشیر محراق اجرای گسترده برنامه‌های زیربنایی و انکشافی. اینجا در ولسوالی دره، یکی از مناطق صعب العبور و دورتر از مرکز، مقامات رهبری از جمله والی پنجشیر، رؤسای ادارات محلی، متنفذین قومی و رسانه‌ها آماده‌اند تا 62 پروژه جدید به ارزش حدود 110 میلیون افغانی که در ولسوالی‌های پریان و دره و بهره برداری سپرده شده را افتتاح نمایند. پروژه‌هایی که از کانال‌ها و ذخایر آب گرفته تا سرک‌های موترو و پیاده‌رو، دیوارهای استنادی و زینه‌های کانکریتی را در بر می‌گیرند. نتیجه روشن است: بهبود معیشت بیش از 10,000 خانواده. آقای حکیم، والی پنجشیر هم میگوید این روند متوقف نخواهد شد. سال آینده پروژه های بزرگ عمارتی کلید میخورد. بند برق 10 مگاواتی، سب استیشن مستقل، شفاخانه ولایتی، تأسیسات پوهنتون پنجشیر و سرک راهبردی پنجشیر تخار. امروز که ما افتتاح 62 پروژه زیربنایی در دو ولسوالی دره و پریان شاهد هستیم و پروژه های بعدی که الحمدلله در پلان می باشد، تقریبا 100 پروژه آبرسانی آب آشامیدنی در ولایت زیر کار می باشد که الحمدلله او هم بسیار زیادی از مشکلاتی مردم و ملت ما را حل خواهد کرد و در آینده های نزدیک انشاءالله که به صدها پروژه دیگه به ولایت پنجشیر آمدنی است و به خاطر رفع مشکلات مردم رنجیده ما، اداره ولایت پنجشیر و ریاست‌های سکتوری ما و مؤسسات محترم ما هماهنگ و دوش به دوش در پهلوی یکدیگر کار میکنند تا که مشکلات مردم خود را حل بکنند. ما و شما امروز خوشبختانه شاهد بهره برداری از 62 پروژه هستیم. 60 پروژهش مستقیم از طرف یونپس تمویل شده و از طریق مؤسسه اکتیت کار شده به حمایت نماینده های مردمی. پروژه های کار در بدل پول، پروژه ها به بهره برداری سپرده شده و 2 پروژهش پروژه است که به همکاری مردم، ادارات امارتی و مؤسسه یونپس تکمیل شده و کار شده. این منظورم پختکاری قسمت سرک پشت بازار عبدالله و سرک پزگران است که به طول 3 کیلومتر زیر کار است هنوز. اگر ما یک کمی به جزئیات پروژه ها بریم، هزینه مجموعی پروژه ها 105,202,500 افغانی از طرف دونر یونپس و مؤسسه اکتیت کار شده و در حدود 2 میلیون افغانی دیگه از طرف ادارات امارتی و کمک مردمی به این 2 پروژه جدید است که در اینجا 3 منبع یک جا شده و این 2 پروژه را انشاءالله که ما و شما تکمیل میکنیم. از محضر محترم بزرگان تشکری خاص می‌نماییم، خصوصا از مؤسسه محترم اکتیت که با این شاهکاری ایشان باعث آبادانی منطقه و تولید کار برای جوانان ما گردیدند. تشکر از رهبری ولایت و امارت اسلامی افغانستان که باعث در عرصه عمران آبادی کشور ما گوشا بودند. آیتی که به حضور شما تلاوت کردیم صراحتاً پروردگار می‌فرماید که آبادانی زمین یکی از
وجیبه تک تک ما و شما بباشد. انشاءالله دعای مردم ما، دعای ملت ما، دعای زن مرد ما که همه که مال در سرکا متراو مثلا مرد زن ما کلتور میکنه، در زینه ها میروند مثلا برق و همه چیز که استفاده میشه، دعای نیک در شما میشه، دعای خوب در شما انجام میشه. همزمان صدها میلیون افغانی برای توسعه زیربناها، آب و آشامیدنی، برق رسانی و حمایت از سکتور خصوصی اختصاص یافته است. مردم نیز خواستار تداوم اجرایی شدن پروژه های توسعوی هستند. امروز که ما اینجا آمدیم ولسوالی پریان و ولسوالی دره شامل چی بود؟ برنامه بود که بهره برداری پروژه های برنامه اکتد بود که خوشبختانه ما در سطح 2 ولسوالی به تعداد 64 پروژه را که مؤسسه اکتد تطبیق کرد و مردم از این دیگه بهره مند شدن و این پروژه ها در شامل 2 سکتور بود که یکی سکتور زراعت بود و دیگه هم سکتور ترانسپورت بود که در بخش های ترانسپورت کانکریت ریزی کوچه ها بود، سرکای مواصلاتی بود و همچنان در بخش سکتور زراعت ترمیم کانال ها بود، پاککاری کانال ها بود، ایجاد کانال های جدید بود که این طی سال روان چی شد از طرف مؤسسه اکتد اینجا تطبیق گردید و امروز ما شاهد افتتاح و بهره برداریش بودیم. در این میان نیز تعدادی فعالیت های والی را می ستایند. 100% مردم خوش هستند، ما بسیار خوش هستیم. خیلی سهولت برای ما آورده. در می قریه که ما هستیم یک کانال جوی زراعتی بود که او لله الحمد به پای اکمال رسید و یکی هم رای پیاده رو بود که قریه گیوک نام داره، والی صاحب از اونجا دیدن هم کرد از او پروژه. دیگه یک سرک دیگه بسیار زیربنایی که از در قریه دره سخت نام داره که در طول چندی سال حتی رای پیاده رو نداشتن. لله الحمد به همکاری انمی بزرگا و جناب والی صاحب و ولسوال صاحب ولسوالی دره دیگه اونمو پروژه بسیار 10% کارش مانده، انشالله تطبیق میشه. دیگه ما بخیر راضی هستیم، هم مردم ما در کار مصروف شدن، هم دیگه راههای پیاده رو، موتررو، کانال‌های جوی زراعتی تمامی از یا به بهره برداری سپرده شد. بسیار خوش هستیم از امارت اسلامی افغانستان که در طول 20 سال کمکایی که تا در سرازیر شده بود، این 10% هم به اندازه که حال کار شده در قریه و قصباتی که از ما بود توجه صورت گرفت. لله الحمد ما راضی هستیم از این. خیر ببینه. از جناب والی صاحب بیخی تشکری میکنیم که بسیار دیگه تشکری خاص مردم ما خیلی خوش شدن که اولین والی است که میایه از قریه و قصبات ما دیدن میکنه در طول اینمی قدر حکومت هایی که تیر شده. بسیار خوش هستیم، تشکر میکنیم، سلامت باشه، خیر ببینیم. و تقاضا داریم که در بعدی هم دیگه توجه بزرگا باشد و دیگه پروژه‌ای که نیازمند از مردم ما دیگه در اینجا تطبیق شود.